سلام به شما، همراهی که شاید امروز با یه نیت، یه سوال یا حتی فقط برای چند دقیقه آرامش این پیام رو انتخاب کرده باشی. امیدوارم هر اتفاقی که امروز ذهن و دلتو درگیر کرده خیلی زود راهی روشن رو برای خودش پیدا کنه. آرزو میکنم امروز حتی اگه با یه لبخند کوچیک یا یه خبر خوب نشونه ای از امید مهمون دلت بشه، حالت بهتر بشه، این اتفاق بیفته. با هم قراره بریم توی دنیای شگفت‌انگیز حافظ. خدایا دلهای خسته رو به آرامشی برسون که هیچ اضطرابی نتونه اونها رو به هم بزنه. درهای بسته رو با مهربونی خودت وا کن و راهی رو پیش روی این دوستان و این همسفرهای این لحظه من قرار بده که حتی تصورش رو هم نمی کردن. رزقی همراه با برکت، سلامتی پایدار و عشقی صادقانه و خبرهای خوش و نصیب همشون کن. اگر کسی امروز با اندوهی این پیامو میشنوه، نور امید و جایگزین نگرانیاش قرار بده و دلشو به آینده‌ای روشن مطمئن کن. من سکوت میکنم تا تو کنار تمام اون افکارت و هیاهوی شلوغ ذهنت بتونی تمرکز کنی و تصور. خب اگه آماده ای بریم سراغ غزل امروز تا ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ امروز چه پیامی برامون داره. به تیغم گر کشد دستش نگیرم، وگر تیرم زند منت پذیرم. کمان ابرویت را گو بزن تیر، که پیش دست و بازویت بمیرم. غم گیتی گر از پایم درآرد، به جز ساغر که باشد دست گیرم. برای ای آفتاب صبح امید، که در دست شب هجران اسیرم. به فریادم رس ای پیر خرابات، به گیسوی تو خوردم دوش سوگند، که من از پای تو در سر بر نگیرم. بسوز این خرقه تقوا تو حافظ، که گر آتش شوم در وی نگیرم. توی همون بیت اوله که میگه به تیغم گر کشد دستش نگیرم و گر تیرم زند منت پذیرم، حافظ میگه اگه محبوبم تصمیم بگیره با شمشیر با تیغ جونمو بگیره، هرگز مانع اون نمیشم، حتی اگر تیرش قلب منو نشونه رفته باشه و اونو لطفی از جانب اون میدونه. توی نگاه نخست این بیت شاید یکم اقرارآمیز به نظر برسه دیگه، اما حافظ از یک عشق معمولی که حرف نمیزنه، داره از مرحله‌ای حرف میزنه که انسان به جای جنگیدن با هر اتفاق ناخوشایند یاد میگیره که در دل هر رویدادی زندگی رو بخواد معنا کنه و بخواد اون ریتم و بازی زندگی رو توش بسنجه. و همینی که خیلی از مواقع دعا میکنیم که هر اتفاقی میشنویم یا میبینیم میگیم ایشالله که خیره، یعنی بتونیم اون خیر رو درش پیدا کنیم. توی زندگی امروز خیلی از رنج‌های ما از اینجا شروع میشه دیگه، که میخوایم همه چیز دقیقاً مطابق میل ما باشه و وقتی شرایط تغییر میکنه حس میکنیم شکست خوردیم. حافظ یادآوری میکنه که گاهی همون اتفاقی که امروز اونو تلخ میبینیم فردا ممکنه مسیر تازه‌ای رو برای رشد ما باز کنه. کمان ابرویت را گو بزن تیر، که پیش دست و بازویت بمیرم. به محبوبش میگه تیر نگاهتو رها کن، چون آرزو دارم جونمو در برابر قدرت و زیبایی تو تقدیم کنم. ابروی کمون توی ادبیات حافظ نماد جذبه و کششه. تیری که از این کمون رها میشه تیر عشقه، عشقی که غرور و خودخواهی و وابستگی انسان رو از بین میبره. توی زندگی امروز هم همین جوریه. گاهی برای رسیدن به آرامش واقعی باید اجازه بدیم بخشی از من قدیمی از بین بره، همون بخشی که همیشه میخواد حق با اون باشه، همه چیزو بتونه کنترل کنه. حافظ میگه تا زمانی که انسان به خود قدیمیش چسبیده راهی
برای آزادی درونی پیدا نمیکنه. گاهی پایان یک عادت، یک رابطه ناسالم یا یک ترس قدیمی آغاز زندگی تازه است که مدتها انتظارشو داشتیم. غم گیتیگر از پایم درآرد، به جز ساغر که باشد دستگیرم. اگه غم و سختی های دنیا منو از پا بندازه، هیچ پناهگاهی جز ساغر نمیشناسم که بتونه منو دوباره سر و پا کنه. توی نگاه حافظ ساغر تنها جام شراب نیست، چیزی که من تا همون اول فکر می‌کنیم صحبت از ساقی و می و شرابه. یه نمادی از آگاهیه، عشق، امیده و نگاهی تازه به زندگی. نمیگه از مشکلات فرار کن، میگه برای عبور از اونها باید چیزی درونت باشه که دوباره تو رو زنده کنه. این بیت برای انسان امروز یه پیام عمیقی داره که همه ما روزهایی رو تجربه میکنیم که فشار کار و نگرانی آینده و مشکلات مالی و دلشکستگی توان ادامه دادن از من و تو میگیره و هممون اینو تجربه کردیم. توی چنین لحظاتیه که اون چیزی که میاد من و تو رو نجات میده همیشه حل شدن فوری مشکلات نیست. فوری اینجوری نیست که یه پولی بیاد توی کارتت و همه چی حل بشه. یه گفتگو صمیمی، یه دعا، یه پیام. حالا نمیگم تو اون شرایط آدم میره کتاب میخونه، ولی میبینی یه یاداوری، یه هدف گذاری یه کمی از زهر اون قضیه رو کم میکنه، آدم رو یه کمی تو خودش میبره که آدم بتونه یه کم از دورتر نگاه کنه به ماجرا. برای ای آفتاب صبح امید که در دست شب هجران اسیرم. حافظ محبوب و به طلوع خورشید صبح داره تشبیه میکنه، میگه ای خورشیدی که امیدو میتونی واسه من زنده کنی، توی این تاریکی من گیر افتادم، گرفتار شدم، بیا و مردونگی کن و پا پیش بذار. شب همیشه نماد سردرگمی و ترس و بیخبریه، اما حالا چرا این میتونه مثبت باشه؟ چون که رفیق جان هیچ شبی برای همیشه باقی نمیمونه. حافظ با تمام وجود چشم به طلوع دوخته و این انتظار سرشار از امیده، نه ناامیدی. شاید که این بیت بیشتر از هر زمان دیگه‌ای برای زندگی امروز معنا داشته باشه. خیلی از ما توی دورایی احساسی گیر میکنیم و هیچ راه روشنی پیش رومون نیست، انگار همه چیز توی ابهامه. حافظ با این بیتش پیام داد که زمان ارزشمنده و هنوز خورشید طلوع نکرده. گاهی فقط چند قدم دیگه صبر کنیم، خیلی از درها و خیلی از اتفاقها میاد سراغمون و به قول معروف گشایش رخ میده. به فریادم رس ای پیر خرابات، به یک جرعه جوانم کن که پیرم. حافظ از پیر خرابات میخواد که به یاریش بیاد و تنها یک جرعه از جام معرفت رو بخواد بهش بده تا اون دوباره جون و نشاط بگیره. پیر خرابات نماد انسان آگاه، رها از ریاه و سرشار از تجربه، کسی که حقیقت رو نه در ظاهره بلکه در عمق زندگی پیدا کرده. توی دنیای امروز هر انسانی یه چنین راهنمایی داره، بهتره بگم که به چنین کسی نیاز داره. گاهی این راهنما یک استاده، یک دوست دلسوزه، یک کتابه یا حتی تجربه‌ای که توی یک مسیر تلخ تو به دستش آوردی و امروز ازش داری بهره میگیری برای ادامه بازی. این بیت داره به من و تو یاد میده که خستگی روح همیشه با استراحت جسم درمون نمیشه. گاهی اون چیزی که انسان نیاز داره تغییری در نگاهه، یک بینشه و اینجوری میشه امیدی که سالها خاموش بوده رو میشه زنده کرد. به گیسوی تو خوردم دوش سوگند که من از پای تو سر بر نگیرم. حافظ میگه دیشب به گیسوی محبوبم سوگند خوردم که هرگز از عشق و وفاداری نسبت به اون دست نکشم. گیسوی محبوب توی شعر حافظ نماد
رازهای بیپایان هستی و جذب حقیقته. سوگند خوردن به اون یعنی انتخاب آگاهانه راه عشق و وفاداری. توی زندگی امروز این بیت تنها درباره عشق بین دو نفر نیست، بلکه درباره وفاداری به ارزش‌های واقعی زندگیه. انسانی که هر روز مسیرش رو عوض میکنه به آرامش نمیرسه، اما کسی که هدفی روشن، ایمانی عمیق یا رسالتی ارزشمند برای خودش پیدا کرده توی سخت‌ترین شرایط هم دووم میاره. حافظ از من و تو میخواد که هر روز از خودمون بپرسیم به چه چیزی وفادار موندم، چون که کیفیت زندگی تا حد زیادی به همین پاسخ این سوال بستگی داره. بسوز این خرقه تقوا تو حافظ، که گر آتش شوم در وی نگیرم. توی بیت آخر حافظ میگه اگه این خرقه زهد و تقوا مانع رسیدن من به حقیقت و عشق باشه، بهتره که اونو بسوزونم، چون ارزشی برام نداره. اگر ظاهر قضیه درست باشه، درون خراب باشه، بهتره که اصلا هیچی نباشه. و خیلی شجاعانه داره این بیتو بیان میکنه دیگه، با اصل و اصول و چارچوبی که واسه خودش چیده این تصمیم رو گرفته. میگه اون تقوای نمایشی و ریاکارانه به درد من نمیخوره. از نگاه حافظ لباسی که انسان رو به خودبینی و قضاوت دیگران بخواد بکشونه، بهتره که اصلا جاشو با لباس حقیقت عوض کنه. توی زندگی امروز خیلی ها نگران خوب دیده شدن هستن و این همون چیزیه که حافظ داره هشدار میده و داره دعوت میکنه که به جای ساختن تصویری بی‌نقص از خودت، بهتره که انسانی صادق باشی. صداقت با خود آغاز آرامش واقعی، آرامشی که هیچ ظاهر سازی نمیتونه جای اون رو بگیره. و بریم سراغ پیام این غزل. حافظ از یک سفر سخن گفت که مقصد اون تسلیم عاشقان است. صحبت کردیم دیگه. اما این تسلیم هرگز به معنای ضعف و ناامیدی یا دست کشیدن از زندگی نبود دیگه، بلکه نشونه رسیدن به مرحله از بلوغ روحه که انسان میتونه بعد از تجربه یک سری مشکلات به اون دست پیدا کنه که و اتفاقی که میفته بعدش دیگه خیلی چیزا ترسناک نیست. حافظ میگه زمانی که انسان اسیر این من باشه، از آرامش حقیقی فاصله میگیره. عشق توی نگاه حافظ نیرویی که این حصار رو میشکنه و انسان رو به حقیقت نزدیک میکنه. پیر خرابات، ساغر، صبح امید، تیر، شمشیر محبوب، همه نمادیه که نشون میده رشد روح همیشه از مسیر آسایش نمیگذره دیگه. داریم با هم دیگه میخونیم دیگه. میگه گاهی همین تجربه های تلخه که به نظر میرسه پلی شده به سوی شناخت، پلی شده به سوی آرامش. حالا ارتباطش با انسان امروز چجوری میشه؟ انسان امروز بیشتر از هر زمان دیگه توی تاریخ درگیر اضطراب و سرعت و مقایسه و نگرانی نسبت به آینده است. خیلی از ما فکر میکنیم اگه همه چیز طبق برنامه پیش بره به آرامش میرسیم. زندگی بارها ثابت کرده که هیچ کس نمیتونه همه اتفاقات رو کنترل کنه. حافظ توی این پیام راهی متفاوت داره پیش روی ما میذاره. دعوت میکنه که به جای جنگ دائمی با هر اتفاق ناخوشایند، ظرفیت پذیرش و انعطاف رو تو خودمون تقویت کنیم. این نگاه به معنای بی تفاوتی نیست. میدونم که تو منظور منو میگیری. یعنی در کنار تلاش برای بهتر شدن اعتماد داشته باشیم که هر تجربه‌ای، حتی شکست، میتونه برای من و تو مثل یک راهنما باشه. توی روابط انسانی هم همینجوریه. این غزل یادآور اونه که عشق واقعی با مالکیت و کنترل تفاوت داره. عشق انسان رو آزادتر، صبورتر و عمیق‌تر میکنه، نه مضطرب و وابسته.
پیام غزل اینه که آرامش پاداش کسیه که حقیقت رو بر ترس ترجیح بده. حافظ نمیخواد که کسی زندگی بی‌دردی داشته باشه. اون میگه که میشه حتی بین سختی ها امید و حفظ کرد و اجازه نداد تاریکی نور درون رو خاموش کنه. شاید توی نگاه اول برای خیلیا این تصور پیش بیاد که این غزل تنها روایت عشق حافظ به محبوبه، اما توی یک لایه عمیق‌تر حافظ از نبردی سخن گفت که بین نفس و حقیقت در جریان بود. شمشیر و تیر محبوب در واقع چیزی رو نمی‌کشه جز غرور، خودخواهی و وابستگی‌هایی که انسان رو از آرامش دور میکنه. وقتی حافظ آرزو میکنه پیش بازوی محبوب جون بده، مقصودش نابودی جسم نیست، بلکه خاموش شدن من محدود و خودمحوره تا جایی برای حضور حقیقت باز بشه. و همونطوری که وعده شده بودم، فال این غزل، اگر با نیتی در دل به سراغ این فال اومدی، حافظ بیشتر از هر چیز ازت میخواد که عجله نکنی و یک کمی نگاهت آرومتر به مسیر زندگی باشه. شاید این روزها بین دوراهی مهمی قرار گرفتی یا دغدغه ذهنتو به خودش مشغول کرده، دغدغه درباره عشق، آینده، کار، خانواده یا تصمیمی که مدت هاست منتظر روشن شدن نتیجه اونی. فالت میگه که قرار نیست همه پاسخها به یک باره مثلا مشخص بشه، آشکار بشه. اگر در دل خودت احساس خستگی میکنی، حافظ این احساس رو داره میبینه و بهت یادآوری میکنه که هیچ شب تاریکی همیشگی نیست. همونجوری که غزل از آفتاب صبح امیدم سخن گفت، داره بهت نوید میده که اگر چراغ امیدو خاموش نکنی، روزنه‌ای از روشنایی در زمانی مناسب پدید دار میشه. این فال همچنین دعوتی به رها کردن ترسایی که مدت‌ها همراه توه. شاید بیش از اندازه نگران نتیجه یک تصمیم، قضاوت یا آینده باشی که هنوز نیامده. حافظ میگه انسان زمانی آرومتر زندگی میکنه که وظیفه خودشو با صداقت انجام بده و باقی راهو به حکمت خدا بسپاره. اعتماد به معنای دست کشیدن از تلاش نیست، یعنی بعد از انجام اون چه که در توان داری، دلت رو از اضطراب بیهوده آزاد کنی. اگر نیت شما درباره عشق و روابط عاطفی بوده، این فال از صداقت، وفاداری و شکیبایی داره حرف میزنه. اگر پیوندی بر پایه احترام، محبت و راستی بنا شده باشه، با صبر و گفتگوی درست میشه استوارترش کرد. اما اگر رابطه تنها بر ترس و وابستگی یا رنج استوار باشه، شاید زمان اون رسیده باشه که با نگاهی عمیق‌تر حقیقت اون رو ببینی و بهترین تصمیم رو برای آرامش قلب خودت بگیری. اگر نیتت درباره کار، رزق یا آینده است، پیام این فال اینه که ناامیدی رو به دلت راه نده. گشایش همیشه از مسیری میاد که انسان اصلاً انتظارش رو نداره. دنبال اون راه حل‌های همیشگی و پیش پا افتاده نباش. خدا برات تصمیم دیگه ای تو ذهنش داره. تلاش خودتو ادامه بده، مهارت‌هاتو افزایش بده و صد البته رفیق از فرصت‌های تازه استقبال کن و مطمئن باش که هر قدم صادقانه‌ای که امروز برمی‌داری زمینه ساز نتیجه‌ای ارزشمند در آینده توه. و در پایان حافظ داره توی گوش تو زمزمه میکنه که اون چیزی که برای تو مقدر شده با نگرانی زودتر نمیرسه و با امید از تو دور نمیشه. پس دلتو به نور ایمان، صبرتو به حکمت خداوند و قدمهاتو به مسیر درست بسپار. شاید همین روزا
خبری خوش گره‌ای رو باز کنه یا آرامشی رو که مدت‌ها دنبالش بودی برات به ارمغان بیاره. این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجای این پیام با من همسفر بودی. اگر این پیام تونست نور امیدی رو توی ذهنت روشن کنه، اگر یک جمله، یک کلمش گوشه ذهنت قلاب شد که شاید بتونی اون روز توی اون بزنگایی که قراره بیاد تصمیم درست رو بگیری، ممنونت میشم که پیامو لایک کنی، این ویدیو رو با دیگران به اشتراک بذاری و از همین چی مهمتر چنل رو سابسکرایب کنی و بدون که من خودم شخصا تمام کامنت ها رو میخونم. و اگر دوست داشتی با من در ارتباط باشی یا در رابطه با مفهومی از غزل جایی سوالی پس ذهنت بود، میتونی از طریق آیدی تلگرام که توی توضیحات همین ویدیو هست میتونی با من در ارتباط باشی. تا دیدار بعدی، تا پیام بعدی، برات آرزو میکنم که قدم‌های استوار، رزق پربرکت و روزهای سرشار از خبرهای خوب برات اتفاق بیفته. با امید اون که هر صبح برات آغاز فصل روشنی از زندگی باشه. پوینده باشی و پایدار.